شده تنها لاغرد گل دست محاصره بشه نشه ما انتقام میگیریم در برابر زینب سکون غمزان در برابر زینب آی حسین جان ای آبروی دو حسین جان ای آبروی دو این ساله آی برادر جان بی تو در دل صحرا حرکت کردن چی کنم؟ سالا فیلم خوب سالا متعهد میشیم اینجا راه رو باز کنیم این شعار لازم سلامت با هم بگن مرد بر منافق اگر شد دشمن ما بدتر از اسکندر و چنگیز هنوز اما به گوشم میرسد شعری جنون آمیز
نخواهم رفت زیر بیرقی جز بیرقه من یه بند بخونم به شناب وحید آقا مبارزه بخونم همه تو بعد من بگیم ما انتقام میگیریم قسم به خون رهبری ما انتقام میگیریم به ذوالفقار حیدری ما انتقام میگیریم ما انتقام به امر و فرمان ولی ما انتقام میگیریم زن و مرد بگن از قاتل سید علی ما انتقام میگیریم از قاتل سید علی همونطور که روز عاشورا آخر سفر توی خیابون امام رضا الان فکر کنید تو محرم هستیم تو حسینی همونیم دستتو بالا بیار یک صدا بزن مظلوم بکش صدا تو
بزنن. اولی رو آقایون میگن، دومی رو خانوما. همه با هم فقط امر سید مجتبی. حالا خانوما حکم فقط